لطف کردین. خواهش میکنم. بحث من درباره ماهیت پدیدارشناسی و ارتباط آن با رشته علوم سیاسی با تاکید بر مسئله ایران است. البته من این عنوان رو به 2 دلیل انتخاب کردم با توجه به بحث مسائل ایران. نکته اول این بود که خود مسئله مورد نظر من بود، یعنی اینکه ما چطور میتونیم از رشته علوم سیاسی استفاده کنیم برای اینکه در جهت حل مشکلات جامعه حرکت کنیم. چون به هر حال رشته‌های دانشگاهی از هرچه بگذریم برای این اصولا تأسیس شدن، حداقل در ایران، که بتونن باری رو بردارن و مشکلی رو حل کنن. و دلیل دومی که این عنوان رو انتخاب کردم این بود که رشته علوم سیاسی در ایران حالت خاص داره. یعنی ما وقتی از علوم سیاسی در ایران صحبت میکنیم ضرورتاً مثل صحبت کردن از علوم سیاسی در انگلستان یا علوم سیاسی در آمریکا نیست. به خاطر همین ما با یک وضعیت در واقع میشه گفت جنبتین مواجه هستیم که هم خود مسائل ایران اینجا اهمیت پیدا میکنن، هم وضعیت رشته علوم سیاسی در ایران مهم میشه. اتفاقا من از دوران حالا سالهای قبل در دوران دانشجویی همیشه در این فکر بودم که چطوری میتونم بین 2 چیز ارتباط برقرار کنم، یک جنبه‌های عملی و 2 جنبه‌های نظری. به همین دلیل خیلی علاقه‌مند شدم به بحث رابطه بین نظر و عمل و در چارچوب تئوری‌های مختلف این بحث رو مطرح کردم. در چارچوب بحث‌های کانت، در چارچوب بحث‌های هگل، در چارچوب بحث‌های مربوط به مکتب فرانکفورت و کلاً از دوران دانشجویی همیشه این دغدغه من بود که آیا یک سد عبورناپذیری بین وجه تئوری و وجه نظریه با وجه عملی وجود داره یا خیر. متاسفانه در اون دوره چیزی که ما شاهد بودیم در سطح دانشگاه همه جواب مثبت به این موضوع میداد. یعنی یک دوانگاری خیلی شدیدی حاکم بود به صورتی که این تصور وجود داشت که یا باید همه برن به سمت تئوری و فلسفه و مسائل عملی ارزش چندانی نداره و همه تحقیرآمیزه، یا از سمت دیگه فرض بر این بود که ما کلا باید خود رو درگیر مباحث کاربردی و بحث مربوط به عمل بکنیم و اصولا تئوری به درد ما نمیخوره، چون احتمالاً اینا چیزهای غربی هست و هیچ نسبتی با واقعیت‌های اجتماعی ما نداره، یا به طور مثال اینها مباحثی بیشتر ایدئالیستیه. به طور کلی جوی که من در دوره دانشجویی درش تربیت شدم جو خیلی مناسبی برای رویکردهای تفسیری و ذهنگرا نبود و در مقایسه با امروز به مراتب بحث‌ها محافظه‌کارتر بود. یکی از دلایل دیگری که در اون دوره من یادمه که باعث میشد روش‌های مثل این چندان مورد توجه قرار نگیرن، یعنی منظورم پدیدارشناسیه، وجود یک جور محافظه‌کاری در آکادمی بود که روش‌های قدیمی رو به قول معروف مطمئن‌تر می‌دونست و نسبت به آزمایش روش‌های جدید چندان خوشبین نبود. من به هر حال برای اینکه به اینجا برسم تقریبا میتونم بگم یه تجربه 20 ساله رو طی کردم و همچنان هم به اعتقاد قبلی خودم هستم که چطور میتوانم بین نظریه و عمل رابطه برقرار کنم. حقیقتش بعد از تجربیات زیاد به این نتیجه رسیدم که شاید پدیدارشناسی ویژگی این کار رو داشته باشه. اگر ما بخوایم پس بنابراین از بخش اول بحث خودم میخوام این نتیجه رو بگیرم که وضعیت خاص رشته علوم سیاسی در ایران در حال کمتر و در گذشته بیشتر چندان مستعد رشد تفکرات پدیدارشناسانه نیست و به خصوص کمبود آثار مربوط به پدیدارشناسی در حوزه سیاست در ایران مشکل بسیار بزرگی محسوب میشه. به خاطر همین من در 1-2 سال اخیر تمام
تلاش خودم رو کردم که به جای بحث در باب خود پدیدارشناسی بیشتر به حوزه پدیدارشناسی سیاسی بپردازم و اصرار بر این دارم که پدیدارشناسی سیاسی رو مطرح کنم که از نظر من پدیدارشناسی سیاسی عمدتاً با حوزه قدرت و مشارکت پیوند برقرار می‌کنه. در واقع پدیدارشناسی اگر بخوام تاریخچه بودش رو به علوم سیاسی بسنجم که متاسفانه این ورود در ایران نبود و فقط در غرب اتفاق افتاد و ما تازه داریم وارد بحث پدیدارشناسی در ایران میشیم. اولین بار در اواخر دهه 70 بود که مباحث پدیدارشناسی وارد آکادمی شد و اون هم در قالب نقادی رفتارگرایی بود. یعنی اولین دسته پدیدارشناسان در حوزه سیاست کسانی بودند که برای نقد رفتارگرایی از روش‌های پدیدارشناسانه استفاده کرد. امروزه در موج دوم مباحث پدیدارشناسی در سیاست میتونیم بگیم که بحث نقد رفتارگرایی موضع کهنه شده‌ایه. بنابراین طبیعیه که اگر ما در ایران بخوایم به نحوی از طریق آکادمیک با مباحث پدیدارشناسی ارتباط برقرار کنیم نباید به این راه بریم. مسئله‌ای که من خودم اعتقاد دارم که در ارتباط با مسائل ایران اهمیت زیادی داره و میتونه پدیدارشناسی رو به قول معروف یه لینکی بده به سیاست در ایران، دو مسئله است. یکی مسئله آگاهی و دیگری مسئله تجربه زیسته. من اعتقادم این هستش که در صورتی که پدیدارشناسی بتواند در چارچوب تجربه زیسته و آگاهی در سطح مطالعات ایرانی وارد عمل بشه، میتواند به نتایج قابل توجهی چه در سطح فردی و چه در سطح گروهی دست پیدا. البته اینجا مسئله جهان و جهانمندی و زیست جهان هم مطرحه که جناب آقای دکتر مقدم‌شاه درباره اون صحبت خواهند کرد و من مصدقا در زمینه نمیشم، ولی کلا حداقل اون شیوهی که من در پدیدارشناسی سیاسی به دنبالش هستم سعی میکنه بین 3 فاکتور ارتباط برقرار کنه. یک، وضعیت پراتیک قضیه است، یعنی ما همیشه باید اکنونیت خودمون رو در نظر داشته باشیم. اصولا نقطه عزیمت پدیدارشناسی از حال به گذشته یا به آینده است و طبعا یک طیفی میبینه که گذشته و آینده و حال رو به هم پیوند میده، ولی اون اکنونیت ماست که خیلی مهمه. پس بنابراین پراتیک خیلی مهمه. دو، حوزه اندیشه است، یعنی اینکه ما بتوانیم در چارچوب یک تفکری فلسفه‌ای حوزه پدیدارشناسی رو در ایران گسترش بدیم و بتوانیم آنقدر زیربناهای فکری خودمون رو تقویت بکنیم که دست کم کسانی که در چارچوب پدیدارشناسی کار میکنند بتوانند دست کم یک به قول معروف کانتریبیوشن یا سهمی داشته باشند. و حوزه سوم حوزه تفسیر سیاسیه که این جایت میتونم بگم عملی ترین قسمتی که در حوزه سیاست میبینید، چون به هر حال ما به عنوان کسایی که در آکادمی کار میکنیم بیش از این که حالا درگیر پراتیک باشیم درگیر تفسیر هستیم. ولی این تفسیر به نظر من دو ویژگی داره که این دو ویژگی حوزه پدیدارشناسی رو از تفسیرهای دیگه سیاسی جدا میکنه. ویژگی اول این تفسیر سیاسی این هستش که سعی میکنه تا حد امکان کمتر تئوریسیست باشه، یعنی مبتنی بر تئوری محض نباشه، بلکه واقعیت و اکنونیت واقعیت رو ببینه. دنبال اسطوره ها نره، دنبال هویت سازی ها نره، دنبال این که بخواد یک وضعیت آرمانی به قول معروف ناکجا آبادی رو به عنوان واقعیتی معرفی کنه یا اون رو به عنوان یه آینده روشنی در نظر بگیره نره، بلکه در واقع سعی بکنه که تا حد امکان بر اساس توصیف پیش بره. و این توصیفی بودن یکی از ویژگی‌هاییه که اصلا با تفکر پدیدارشناسی عجین شده. یعنی ما وقتی با تفکر پدیدارشناسی مواجه میشیم در درجه اول با حوزه توصیف در حوزه روش‌شناسی مواجه هستیم، ولی این توصیف یک ویژگی بسیار مهمی داره که اون رو از توصیف‌های تجربه گرایانه فرا میبره
و آن فرارفتن از توصیف با توصیفه. یعنی من اعتقادم این هستش که پدیدارشناسی در سیاست موفق خواهد بود که صرفاً در حوزه توصیف باقی نمیمونه، بلکه توصیف رو در خدمت فرارفتن از توصیف استفاده میکنه. دومین ویژگی در دیدگاه تفسیری که من در پدیدارشناسی ازش دفاع میکنم ویژگی انتقادی اونه. یعنی من معتقدم که اگر کسی در سیاست وارد حوزه پدیدارشناسی بشه، این استفاده از حوزه پدیدارشناسی در سیاست میتواند با حوزه انتقادی گره بخوره. بنابراین یک پدیدارشناس به طور مثال وقتی وارد مباحث ایران میشه ضرورتاً در توصیف محض نمیمونه، از توصیفی میکنه برای فرارفتن از توصیف و توصیفی برای انتقادی بودن. با توجه به زمینه‌های تاریخی روشنفکران ایرانی که جناب دکتر نجف زاده هم اشاره کردن به شدت آلوده به مباحث ایدئولوژیک است، این ویژگی توصیفگرایی فراتوصیفی و ویژگی انتقادی پدیدارشناسی میتواند اهمیت بسیار زیادی برای مطالعات ایرانی داشته باشد. یعنی من اگر بخوام حالا به تمثیلوار صحبت کنم، پدیدارشناسی حتی میتونه مثل یه واکسنی باشه که با زدن اون ما نسبت به خیلی از بیماری‌ها مسئولیت پیدا می‌کنیم و متأسفانه خیلی از این بیماری‌ها در کشور آکادمیک ما در ایران رواج داره. با توجه به این مسئله من آینده خوبی رو برای مباحث پدیدارشناسی در ایران پیش بینی میکنم. یعنی معتقد هستم که ما در صورتی که بتوانیم مباحث پدیدارشناسی رو در این کشور به نحوی جا بندازیم، میتوانیم به طریقی وارد مباحث بشیم و به طریقی به صورت حالا آکادمیک روشنفکرانه یا حتی در سطح گفتگوهای روزمره و عادی و به طریق از پدیدارشناسی استفاده کنیم که ما رو از بسیاری از کجراهه‌هایی که در گذشته رفته شده معصوم بداره. و البته من خودم اعتقادم این هستش که باید این تلاش‌ها به قول معروف مجتمع بشه و به نحوی در سطح دیالوگ گسترش پیدا کنه. خوشبختانه همین جلسه امروز میتونه به این هدف کمک کنه و به خاطر همین وقتی که این پیشنهاد به من شد که بیام و صحبت بکنم خیلی خوشحال شدم، شاید بتوانم نظراتم رو با دیگران سهیم بشم. در پایان من فقط به این نکته اشاره میکنم که نکته که در ابتدا اشاره کردم که در درجه اول پدیدارشناسی با تجربه های بشری و مسئله آگاهی سر کار داره و رابطه این دوتا رو با واقعیت میسنجه. این بسیار برای جامعه ما به نظر من مهمه، چون من حس میکنم در تحلیل‌های آکادمیکی که در گذشته بوده عمدتاً نه تجربیات زیسته بشری خیلی بهش اهمیت داده شده و در واقع خیلی وقتا واقعیت در محاق ایدئولوژی قرار گرفته و با توجه به بحث‌هایی که در سال‌های اخیر مطرح شده اهمیت آگاهی و بین‌ذهنیت و رابطه ذهنی افراد هم خیلی کمرنگ شده. خاطر همین من فکر میکنم که به یه نحوی میتوان گفت که پدیدارشناسی در دنیای آکادمیک امروز ما یک جور خلاف جریانه، ولی این به معنای این نیست که طرد شده، بلکه میتواند با تلاش‌هایی که دوستان در سطوح مختلف دارن اون رو در سطح مطالعات ایرانی ارتقا بخشه. خیلی ممنون.